اولین جایی که رسمی خوندی یادته؟ اولین جایی که رسمی خوندم یعنی دیگه قاری شدی و اولین تلاوتت، یا مثلا اولین توسلت، اولین روزه‌ای که بله بله بله. اینم باز اگه ریا باشه به دلتون نمیچسبه، ریا نباشه به دلتون میچسبه. ببینید آقا، قبول باید کنیم که کسی که یک بیماری یا یک مریضی یا یک عیبی یا یک نقصی، هر چی شما اسمشو میذارید، وقتی هست از یه سری کارها چجوری خدمتون بگم، محروم میشه. احسنت، محروم میشه. خب میخوام بگم من تو خیلی چیزا محروم بودم، حتی تو سینه زدن. سینه زدن برای امام حسین من محروم بودم. چراشو الان بهتون میگم. ما تو کوهدشت که بودیم، همین 5-6 سال 7-8 سالم که بود، من خیلی با این جمله که الان میخوام بهتون بگم، خیلی تو تنهایی خودم وقتی یادش میفتم خیلی باهاش گریه میکنم. حالا دلیلش هم خدمتون میگم. ببینید، من 7-8 سالم که بود تو اون هیئته، من دوست داشتم که خب هیئات کوهدشت، یعنی در واقع استان لرستان کلن، هیئاتمون میرن بیرون با سنج و دهل و زنجیر و اینا، میریم سطح شهر میگردیم. من آرزوم بود که تو سطح شهر بگردم. این دوستایی که با هم بودن، مثلا بچه‌هایی که مثلا باشون بازی میکردم اینا، بهشون میگفتم مثلا، حتی شد من یه جایی مثلا پول بهم میدادن، خانوادم خرج نمیکردم، میگفتم به بچه‌ها بدم این پولو که منو ببرن تو هیئت سینه بزنم. خب میگفتم که سینه بزنم. بعد بچه ها من رو با خودشون نمی بردن. من رو که با خودشون نمی بردن، من سر یک خیابونی که داشتیم وای می سادم، این هیئات که رد می شدن تا اون جایی که بلد بودم که جوب و اینا نبود، باشون می رفتم سینه می زدم، دوباره بر می گشتم. یه شب خیلی اعصابم خورد شد تو اون تنگاتنگ شب عاشورا و شب تاسوعا و اینا که بود. من اومدم پیش مادرم با گریه، گفتم مادر هیچ کی منو با خودش نمیبره مثلا تو این حیات که من به قول معروف بخونم. حالا خدمت میگم چرا به هم ریختم، به تو میگم. مادرم و من خیلی تو حیات گریه کردیم، ناگفته نمون. من پدر و مادرم متارکه کردن، من تا الان با مادرم زندگی کردم. البته دست و پای پدرم رو میبوسم، عاشق پدرم هستم، اما خب ما چون پدرمون ترکمون کرده با مادرمون زندگی کردیم. خیلی مرحبا به این صداقت، خیلی تشویق کنیم محمد. بگو محمد جان. خیلی گریه کردیم من و مادرم، خیلی گریه کردیم. او هیئتی هم که من میرفتم، هیئت شاید بزرگترین هیئت کوهدشت بود. یه شب وارد این حسینیه همین هیئت شدیم، بعد به اون بزرگشون، به اون میاندارشون گفتم آقا میشه منم بخونم؟ دیدم با یه حالتی گفت برو ور. ما اومدیم خب. شب دوم رفتیم گفتیم آقا میشه من بخونم؟ دوباره قبول نکرد. شب سوم گفت آقا این پدر ما رو داره، این میکروفون رو بدید تا بخونه. میکروفون رو به من دادن، من یک نوحه خوندم. برای این به هم ریختم عزیزان دل، برای این به هم ریختم که تا نوحه خوندم و تا امام حسین اون اشکای مادرم رو دید، منو خرید. من شدم مداح رسمی اون هیئت، هیئتی که برا خوندن توش باید دعوا میکردن که بخونن تو اون هیئت چند هزار نفره. من شدم هیئت، شدم مداح رسمی اون هیئت. همون بچه‌هایی که بهشون پول میدادم میگفتم دست منو بگیرید ببرید تو هیئت، اینا میومدن به من میگفتن تو که میکروفون دستت همه دارن نگاه میکنن. ببین ما بچه بودیم، ریامیا سرمون نمیشد، بچه بودیم. مثلا پدرم هست، مادرم هست، دارن نگاه میکنن، تو دست منو بگیر که تو داری میکروفون دستت رو داری میخونی، پدر مادر من منو نگاه کنن. من محدودیت داشتم، دست اون بچه رو نمیگرفتم. خدا میدونه دوست داشتم من دست اونا رو بگیرم، دست اونا رو بگیرم، با اینکه اونا در حق من بدی کرده بودن، من دوست داشتم دست اونا رو بگیرم، اما نمیشد. اونجا محدود بود، هیئت جمعیت شلوغ بود، اصلا نمیذاشتن کسی نزدیک من بشه. بعد محمد بهرامی که تو کوچه سینه میزد، تو کوچه باریک و محدود سینه میزد، حالا فقط 20 نفر التماسش میکنن دستش رو بگیرن که ببرن بخونه. میخوام بگم امام حسین اگه بخواد کسی رو بخره، نابینا باشه، فلج باشه،
مشکل دار هر چی باشه میخره امام حسین. محمد یه دقیقه حاج احمد، اون نوحه ای که اونجا اولین بار خوندی یادته؟ منم همونو میخوام. بله منم همونو میخواستم. دوست دارم چون تا الان برنامه مفرحی بوده، البته گریه بر امام حسین هم مفرحه، همونو میخوام. گریه ذوق. بله اینو میخوندم. هرو اکبرم، هرو اسقرم، رو لا وفا دایلا و هشکه ادشان اسقر، رو لا وفا دای قنداق ای یک پشکی ای اسقر. لا رو لا لا کسم لای سرت گرد و خاک، سرت گرد و خاک، رو لا لا فدای حلول کیت رو لا و یا خوین کیام ارر شایم و یا خوین از قراب و رو کاز کوشایم آی آی صلی الله علیک یا ابا عبد الله ما شاء الله. حب الحسین، حب الحسین، حب الحسین وسیله السعداء، سهر نما مرا
حسین تو مفتخر نمام حسین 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 صلی الله علیک یا ما صلی الله علیک یا ما. آقا این برای خوندن اصلا ساخته شده، باور کن. خدا اگر نعمتی رو ازش گرفت، ولی نعمتی داده که خیلی ها بهش حسرت میبرن. خدا خیر بده محمد. محمد جان عالی بود، عالی بود، خیلی خوب بود. محمد سلامت. خب حسن جانم حبیبی، سلام آقا محمد. سلام آقا، خوب هستید؟ شما خوبه؟ دست دو بده آقا. آقا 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 این کارو چرا این عطر رو کجا بو کردید؟ بو کردید تا حالا این عطر؟ بله. کجا؟ حرم هست عباس. ها ای جان، یا حبیب، ای جان، این عطر، ای جان، ای جان، ای جانم. آخ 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 آقا، همه میرن تو میمونی برام. الا مادر به قربون جمالت، به قربون دو ابروی هلالت، شنیدم کام عطشان جان سپردی، گل ام البنین شیرم حلالت. به قول اون شاعر امام حسین میفرموند عمریم سید و سرور خواندی، چه شد این بار برادر خواندی؟ فاطمه مادرت آمد ببرم، داداش حسین، فاطمه مادرت آمد ببرم، ناله ای کرد و صدا زد پسرم. بود امیدم، بود امیدم مرا یاری کنی، سالها بهرم علمداری کنی، ای دریغا شد امیدم ناامید، بی برادر گشتم و بدم خمید، چو میوه داد فراوان درخت، خدا رحمت کنه شادرش، بشکند از بر، ثمر چو داد نهالم، چه غم اگر که شکست. دو دست من ثمرم بود، پیش پای تو افتاد، خجل ز هدیه ناقابلم به پیش تو هست. کجا بردی دل ما رو محمد؟ مرحبا به نفست. ماشاءالله ماشاءالله محمد. محمد پشت سرت تصویر حرم مطهر آقا ابا عبدالله الحسین، ایوون طلاس، پشت سرت ایوون طلای سید الشهداست. ای جانم صلی الله علیک یا رب السلام علیکم. اگر حسین بپذیرد مرا به نوکریش، خدا به هیچ عذابی مبتلا نکند. کجا روم؟ این وصف حال همه ماست و محمد. کجا روم؟ به که روی آورم که در دو جهان به جز حسین کسی درد من دوا
نکنم. صلی الله علیک یا ابا عبدالله. محمد جان همونجا دیگه دم افطاریم، مناجات و هر چی که به حالت میخوره خودت عرض ادب کن محضر ائمه معصومین و ابا عبدالله الحسین. صلی الله علیک یا مولانا یا صاحب الزمان، همه جا بروم به بهانه تو، که مگر برسم در خانه تو، همه جا دنبال لتو می گردم، که تویی در ما نه همه دردم. یا ابا صالح مددی، یا ابا صالح مددی، یا ابا صالح مددی. ممنونم آقای محمد، آقای بهرامی عزیز، انشالله که زیر سایه امام حسین باشین، سلامتیش یه صلوات بفرستین. تشویق بکنید محمد رو. خیلی ممنونم از شما، متشکرم.